سیر ترشی مروارید درست کردی؟ پرخاصیت و بدون نگهدارنده است، حرف نداره. با اکوکوک همراه باش. مقدار دلخواهی سیر رو حبه کنید. روش آب گرم بریزید و نیم ساعت زمان بدید تا کمی نرم بشه. حالا پوستشون به راحتی جدا میشه. اجازه بدید تا سیرها کاملا خشک بشن و بعد داخل ظرف‌های شیشه‌ای بریزید. یه قاشق نمک دریا بریزید و 1/3 ظرف رو با سرکه سیب یا انگور پر کنید. و مابقی رو با آب جوشیده سرد. روی سیرها 1 برش لیمو بذارید و درب شیشه ها رو ببندید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید و کمی تکون بدید. در جای خنک و دور از نور خورشید نگهداری کنید. بعد از 7 الی 10 روز ترشی خوشمزدمون آماده است. طعمش عالیه، یادت نره درست کنی. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.